سلام، امروز میخوایم یه ویدیو متفاوت داشته باشیم. میخوایم در مورد بهترین صحنه اکشن فیلم ارباب حلقه ها حرف بزنیم. به نظرتون چه صحنه‌ای میتونه باشه؟ اول بریم یه تریلر ببینیم، بعدش برگردیم برای معرفی بهترین صحنه اکشن فیلم ارباب حلقه ها. تقریبا بیشتر از 20 ساله که از فیلم ارباب حلقه ها میگذره، ولی همچنان میلیون ها نفر عاشق این فیلم هستن. فیلم ارباب حلقه ها فیلم برداری خیلی خفنی داره، با بازی های عالی مثل ویگو مورتنسن تو نقش آراگون و اون نبرد حماسی که تو هلمز دیپ انجام میدن. بله، درست حد زدید، نبرد هلمز دیپ بهترین صحنه اکشن ارباب حلقه ها نام گرفته. حالا میخوایم به بررسی این نبرد بپردازیم و صحنه اکشنش رو بررسی کنیم. پس با کانال سارامون همراه باشید. این جمله So it began رو هنگام ایستادن تو نبردی میگه که تاثیراتش فراتر از هر چیزی خواهد بود. هرچند رقبای فیلمساز و حتی نویسنده زیادی تلاش کردن از این نبرد تقلید یا اون رو بهتر انجام بدن، ولی کمتر کسی به این شاهکار سینمایی حتی نزدیک شده. یعنی در این حد این نبرد عالی از آب در اومده. تو این سکانس فیلم ثابت میکنه که خشونت و ظاهر تیره و تاریک جنگ نیازی نیست همیشه در تاریک ترین لحظات تعریف بشه. در هر لحظه از نبرد مخاطب کاملا از اتفاقات باخبره، زیرا نورپردازی اون صحنه به نوعی طراحی شده که همه چیز قابل دیدن باشه. بعدش نوبت به فیلم برداری میرسه. دوربین طوری حرکت میکنه که کل سکانس شبیه به یه پلان بلند به نظر میرسه. از مبارزات کوچیک قهرمانان گرفته تا دیوارهای قلعه، دره و میدونهای پشت اون که اورکا توی اون حرکت میکنن و حتی زنان و بچه هایی که تو گوشه ها پنهان شده و برای زندگی خودشون تلاش میکنن. دوربین همه چیز رو پوشش داده. مخاطب میدونه که میدون جنگ چطور به نظر میرسه، نیروها چگونه تقسیم شدن و در کل هر طرف چه اتفاقی در حال رخ دادن هستش. این یعنی ما به عنوان مخاطب از تغییر جریان نبرد با خبریم و قهرمانان رو میبینیم که چگونه به رهبرانی تمام عیار تبدیل میشن. این سکانس بیننده رو بیشتر به قلب درگیری میکشونه. ضربات پا و فریادهای مرگبار اورکا رو احساس میکنیم. اولین تیر رو که از سوی انسانها رها میشه رو میبینیم و تاثیر اون رو بیشتر از اون که تو گلوی یک اورک فرو بره درک میکنیم. فضاسازی پرتراش اون با آسمون خاکستری و بارونی که بر زرا میباره به بهترین شکل ممکن انجام شده و اون حس ناخوشایند رو به زیبایی تشدید میکنه. صحنه‌های باشکوه زیادی تو این سکانس به چشم میخوره. مثلا پسری کم سن و سال رو میبینیم که با شمشیری بلندتر از قدش به جنگ میره.
آراگون شمشیر اونو شمشیر خوب مینامه و از یه قهرمان به رهبری تمام عیار تبدیل میشه. یه جورایی به پسر بچه روحیه میده. برخلاف کتاب، الف‌ها برای اعلام وفاداریشون از راه میرسن و به بیننده یادآور میشن که این جنگ فقط نبرد انسان‌ها نیست، بلکه نبردی برای آزادی همه موجوداته. شوخی‌ها و رقابت دوستان گیمی و لگولاس باعث میشه که یکم از وحشت جنگ کم کنه. اما خب جنگ به سمت خوبی نمیره و تا صبح طول میکشه. سرانجام با طلوع سپیده دم امید از مشرق بلند میشه و این نبرد هولناک به پایان نزدیک میشه وقتی که گاندولف با ارتش اهومر سر میرسه. خود من هم هر وقت این صحنه رو میبینم از شدت هیجان بالا و پایین میپرم و به خودم میگم همچنان امید هست. اینم از معرفی بهترین صحنه اکشن ارباب حلقا. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. تا یه ویدیو دیگه دوستتون دارم. خدافظ.